بابایی نداره اصلا دیگه نمیخوامش، عروسکم دست دختره هر مله بود چشم تاره، ببین کار دنیا رو حالا مسیرم به بازاره، ببین کار دنیا رو حالا مسیرم به بازاره. نجم جانم، بانوی من، چی شده عزیزم؟ تو چرا اینطور گریه میکنی؟ خانم جان خیلی دوست داشتم دامادی قاسمم رو ببینم. میدونی چیه آرزو هر مادر اینه، دوست داشتم نوه دار شدن قاسمم رو ببینم، ولی هنوز عروسی نکرده، تازه دامادم شهید شد. دلم برا امانت حسن خیلی تنگ شده. نجم جان صبور باش عزیزم، خدا اجرت بده. رقیه تمام دلیران، جنگاوران، مردمان کوفه غنیمتی به دست آوردند و من هیچ. اکنون تو را به کنیزی میبرم برای دخترم. آری اما او کوچک است. یزید او را به من نخواهد داد. پس از او یادگاری می ستانم. یادگاری می ستانم. پابندی، انگشتری، گلوبندی، خلخالی. عجب گوشوارن در گوش داری دختر، آنها را به من میدهی؟